عادت سرخیز بودن آدم صغیر نکرده؟ معذرت میخوام. چی شده؟ الو منم توی خونه خودت نباید بترسی ازم. حاله الو آروم باش، نفس بکش، بیرون بده بیرون. خوب شد؟ استرست کم شد یا نه؟ آره. هوا خیلی خوبه. قدم زدن میریم؟ نه. حالا چرا اینجوری واکنش نشون میدی؟ برای سلامتیت خوبه دیگه. دخترها نمیرن قدم بزنن. چی؟ کی اینو بهت گفته؟ تو پارک دخترها رو ندیدی؟ منظورم اینه که عمو جون خوشش نمیاد. عمو جانت خدا. آره قبول دارم. میدونی تو استرالیا صبح زود همه دخترها میان تفریح کردن. تو صبح به این زودی چرا قصه استرالیا رو شروع کردی؟ یه لحظه. و تو دیشب که در حال مرگ بودی، امروز خیلی سر حال به نظر میرسی. ماشاءالله. مامان بزرگ داره صدا میزنه. خب یکی دیگه میتونه بره پیشش. نه اون فقط منو صدا میزنه. اگه آروم بریم میتونی حرفشو بشنوی. این چرا اینجوری میکنه؟ دیوونه است دیگه. من میرم ورزش مامان. باش. وای خدا، این دختر کجا رفت؟ شما چطور شده مامان بزرگ؟ آی نمیدونم چم شده. همه بدنم یه جوری درد میکنه. نمیدونم این بار زنده میمونم یا نه. وای. نه مامان بزرگ این چه حرفیه؟ میرم عمو جان صدا بزنم. نه فقط پاهامو ماساژ بده. همه بدنم درد میکنه. کوفته شده. اینجوری خوبه؟ بله زنمو. شما صدام زدین؟ نه خیر، تو را صدا نمی زدم. خودم اومده بودم بپرسم که صبحونه چی میخوری. تو حالت خوب نیست مگه نه؟ مزه دهنم تغییر کرده، نمیتونم چیزی بخورم. اگر تو نمیتونی بخوری پس بقیه خانواده هم از گرسنگی بمیرن. نه. پس توی آشپزخونه چرا چیزی نیست؟ نکنه منتظری همسایه ها بیان صبحونه درست کنن؟ عموتم که گرسنه سر کار رفت. ها؟ با حمزه چه حرفی میزدی؟ من حرف نمیزدم، اون حرف زد. تو چرا گوشتو محکم نگرفتی؟ تازه میخواستم از دستت راحت بشم، اما بازم بلای جونمون شدی. توی دلت حتما قند آب شد نه؟ واسه اینکه برات دلسوزی کنن تبم کردی. زنمو من که عمدن تب نکردم. کی بهت گفته کار آشپزخونه تعطیله؟ الان وقتی واسه همه صبحونه درست کنی تب و مریضیت یادت میره. زنمو حال مامان بزرگ خوب نیست. مامان بزرگ تو فقط یک اون بهونه آورده، حالا به تو هم یاد داده. کار تو فعلا آشپزخونه است، فهمیدی؟ آشپزخونه. تو داری گریه میکنی؟ نه من داشتم نصیحتش میکردم که تا کی میخوای اینجوری زانوی غم بغل بگیری بشینی؟ بعضی وقتا میبینی این گوشه میشینه گریه میکنه، اون گوشه گریه میکنه. اون آدمای درستی نبودن، خودتو شک کن، فهمیدی؟
خودتو مشغول نگه دار. به خود قدیمیت برگرد. ببینم الان حالت بهتره؟ اما مامان خیلی تبش شدیده که الان خیلی حالش بده. شما هم دارین بهش کار میسپارین. این که نمیتونه انجام بده. من فقط نه زنمو راست میگه. من نه انجام خیر میدم. نمیشه. اینجا اونقدر آدم هست که کار کنه. را بیافت. باید استراحت کنی، داروهاتو بخوری. امروز استراحت میکنی شاید فردا حالت بهتر بشه. گرفتی؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.